سالها درس خوندیم ولی انگار ثروت سر کلاس دانشگاه حضور غیاب نمیزنه. یادتون که هست تو بچگی انشاش رو که زیاد نوشتیم، علم بهتر است یا ثروت؟ اما بیایم یه بار نتیجه گیری کنیم در موردش که علم واقعا بهتره یا اصلا ثروت، یا اصلا ساده تر باهاش صحبت کنیم دانشگاه رفتن چقدر میتونه باعث پولدار شدن آدم بشه. چون دیگه الان مخصوصا تو جامعه خودمون زیاد میشنوی که درس خوندن بیفایده است. یه عده هم همیشه اون طرف قضیه هستن که میگن بدون تحصیلات هیچ کاری پیش نمیره. پس بیشتر از این دیگه وقت رو تلف نکنیم و بریم سراغش. بخش اول جوابش ساده نیست. طی آمار این سایت تقریباً 70% میلیاردرها حداقل مدرک لیسانس رو دارن. خب مشخصه که اون یکی 30% میلیاردرها اصلا مدرک دانشگاهی ندارن، حتی کالج هم نرفتن. اما برگردیم سمت نیمه پر قضیه. از بین ثروتمندانی که تحصیلات دارن حدود 22%شون مدرک کارشناسی ارشد دارن و 13%شون هم دارای مدرک MBA هستن و حدود 9.5% اونها هم مدرک دکترا دارن. خب تا اینجا که چیزی به صورت قطعی مشخص نمیشه، ولی خب به هر حال مدرک دانشگاهی یه فاکتور مهم اینجا محسوب شد، مگه نه؟ بریم سراغ بخش دوم. کدوم دانشگاه بیشترین میلیاردرها رو تحویل دادن؟ طبق آمارها هاروارد بیشترین تعداد میلیاردرها رو داشته. بعد از هاروارد دانشگاهی مثل استنفورد و پنسیلوانیا، کلمبیا و MIT تو رتبه‌های بعدی بودن. برای مثال استنفورد حدود 69 میلیارد تحویل داده و پنسیلوانیا حدود 38 نفر. حتما الان پیش خودتون دارید میپرسین که چرا این دانشگاه باید بیشتر میلیاردرها رو تحویل جامعه بدن؟ خب طبیعتاً از اولین دلیل‌هاش اینه که مستعدترین افراد وارد این دانشگاه میشن و سطح آموزش این دانشگاه هم تو بالاترین سطح ممکن خودش قرار داره. ولی اینجا یه امای بزرگ قرار داره. دلیل تمایز این دانشگاه با بقیه امکانات بسیار زیادشون هستش. مثلا شبکه سازی خیلی قوی. یعنی چی؟ یعنی کانکشن ساختن با افراد قدرتمند. سرمایه گذاری توی کارهای کارآفرینی که این دانشگاه انجام میده و وام‌های بزرگی میده. اساتید برجسته توی حوزه کاری شخص و داشتن فضای نوآوری و حمایت از اون. خب طبیعتاً همه اینها میتونن به یک بیزینسمن یا یک کارآفرین کمک زیادی بکنن در آینده تا راه ثروت خودش رو طی بکنه. بخش سوم تحلیل رشته‌های تحصیلی میلیاردرها. بریم یه مقدار ریزتر بشیم. تو رشته‌های تحصیلی ثروتمندان بیشترین رشته‌هایی که ثروتمندان توش تحصیل کردن عبارتند از 1. بیزینس، 2. اقتصاد و 3. مهندسی. بر اساس داده‌ها رشته بیزینس یعنی همون مدیریت مالی، بازاریابی، مارکتینگ بیشترین سهم رو داشتن. رشته اقتصاد دومین رشته محبوب بوده و بعد از اون رشته‌های مختلف مهندسی قرار داشتن. خب این ترکیب به نظر منطقی میرسه. بیزینس دانش لازم رو برای راه اندازی شرکت، تحلیل بازار و مدیریت منابع رو فراهم میکنه. اقتصاد طبیعتاً درک عمیقی از بازارهای مالی و سیاست اقتصادی به اون شخص میده و در نهایت مهندسی قدرت خلاقیت فنی و کارآفرینی تکنولوژی اون شخص رو بالا میبره. پس همه اینا در کنار هم میتونه به یک نفر برای ثروتمندتر شدنش خیلی کمک میکنه. بخش چهارم تأثیر تحصیل بر ثروت. اینجاست که بحث جالب میشه. از بخش 1 شاید چیزی دستگیرتون نشده باشه، اما تو بخش 4 به نظرم یه نتیجه گیری کلی میتونید بکنید. شاید پیش خودت الان داری میگی که همش در مورد آدم‌های موفق صحبت کردی. باید بگم که اتفاقا از اینجا به بعدش جالب‌تر میشه. طبق این آمار سهم افراد بدون مدرک دانشگاهی از ثروت در آمریکا روند نزولی داشته و به کمترین میزان خودش در تاریخ رسیده. پس همونطور که دارید روی تصویر میبینید تحصیلات دانشگاهی به طور میانگین افراد معمولی رو هم ثروتمندتر میکنه. پس خیلی از حرفای زرد شبکه‌های اجتماعی رو جدی نگیرید. اما یه نکته مهم و کلیدی این وسط هست که خیلی‌ها اشتباه برداشتش میکنن. الان شاید پیش خودتون میگین پس استیو جابز چی؟ بیل گیتس چی؟ یا حتی مارک زاکربرگ؟ اینا که دانشگاه رو ول کردن و میلیاردر شدن، حتی توی کتاب خودشون نوشتن و خیلی پیجای دیگه هم در موردشون صحبت کردن. باید بگم که حرف شما درسته، اما تمام ماجرا این چیزی که به شما گفتن نیست.
بریم ریستر بشیم. استیو جابز تونسته بود که توی رید کالج پذیرش بگیره، یکی از برترین کالج‌های آمریکا که محیط فوق‌العاده خلاق و سطح بالایی داره. پس استیو جابز توانایی پذیرش تو همچین کالجی رو داشته. بریم سراغ بیل گیتس. از هاروارد پذیرش داشت، یکی از سخت‌ترین دانشگاه‌های جهان که نیازی به معرفی نداره، ولی ترک تحصیل کرد. اما دقت کنید، از هاروارد، نه از هر دانشگاهی. مارک زاکربرگ هم همینطوره، اون هم از هاروارد پذیرش داشت. همونجا بود که ایده ساخت فیسبوک به سرش زد و اصلا اونجا ابداعش کرد و بعدش تصمیم گرفت که از هاروارد بیاد بیرون. حتی ایلان ماسک قبل از کارآفرینی جدی فیزیک و اقتصاد رو توی دانشگاه پنسیلوانیا خوند، همون دانشگاهی که چند بخش قبل در موردش صحبت کردیم، و بعدش وارد دانشگاه استنفورد شد برای گرفتن PhD، ولی فقط 2 روز بعدش ترک تحصیل کرد چون فرصت کسب و کارش به وجود اومده بود. پس همونطور که دیدین ترک تحصیل دانشگاهشون به خاطر یک فرصت واقعی بود، نه از روی سردرگمی. پس یه جورایی ترک دانشگاه اونا دلیل موفقیت اونها نبود، بلکه اتفاقا دانشگاه پلتفرم پرتابشون بود. تو شبکه‌های اجتماعی اینجوری شنیده میشه که چون از دانشگاه انصراف دادن و وقتشون رو صرف چیزهای دیگه کردن موفق شدن، ولی همونطور که دارید میبینید اصلا اینطوری نبوده. یه حقیقت تلخی رو هم بذارید بهتون بگم. طبق آماری که الان دارید روی صفحه میبینید، اینجا شانس افرادی که پدرشون چیزی رو به دست آورده در به دست آوردن همون چیز توسط فرزند محاسبه شده. برای مثال، مطابق بحثمون شانس میلیاردر شدن کسی که پدرش میلیاردر بوده تقریبا 30,000 برابر بیشتر از کسی هستش که پدرش میلیاردر نبوده. این یعنی که نقطه شروع خیلیا با نقطه شروع بقیه متفاوت هستش. میتونید شانس فرزندانی که پدرشون سناتور، رئیس جمهور، بازیگر برنده جایزه و حتی بازیکنای حرفه‌ای تو رشته‌های مختلف مثل بسکتبال در NBA و غیره بوده رو با هم مقایسه کنید و ببینید که اصلا چقدر تفاوت دارن با هم. این آمار رو گذاشتم آخر قصه که خیلی ناامیدتون نکنه. اما این نکته رو هم داشته باشید، کسب دانش و مهارت در کنار ساختن کانکشن ها با افراد دیگه مسیر موفقیت یک فرد رو تعیین میکنه، که البته موفقیت توی این ویدیو رسیدن به ثروت هستش. پس هیچ وقت نریم این افرادی رو که اسمش رو براتون آوردیم بهونه کنیم برای اینکه درس نخونیم یا ادامه تحصیل ندیم. اگه واقعا ایده و مهارت خاصی داری و ممکنه مسیرت جدا بشه، میتونی دانشگاه رو هم ول کنی، چرا که نه. اکثر مردمی که هدف دارن در آخر سر انسان‌های موفقی شدن، ولی دانشگاه برای اکثر مردم یک سکوی رشد و ارتباط سازی برای ساختن آینده محسوب میشه. و طبق آماری که صحبتش رو کردیم، رفته رفته دانشگاه داره تاثیر خودش رو در میزان ثروت افراد معمولی هم میذاره. اگر که بخوایم جمع‌بندی کنیم، یه جوری باید بگیم که آره، میزان علم طرف بر روی ثروت طرف تأثیر گذاره، اما این مهارت و ساختن کانکشن هستش و یا حتی بعضی وقتا میشه گفت شانس، همونطور که نقش پدر رو توی زندگی یه فرزند دیدیم. پس همه اینا با هم دیگه میتونه بعضی جاها یه نفری رو جلوتر از بقیه هول بده، اما برای یه آدم معمولی نقش علم توی زندگی میتونه خیلی تاثیرگذار باشه روی ثروت اون شخص. امیدوارم که توی این ویدیو به جواب خودتون یه طورایی رسیده باشید. جواب قطعی و نظر شخصی از قصد ندادم تا نتیجه گیری به عهده خودتون باشه. ممنون از شما که روی این ویدیو کلیک کردین و تا اینجای ویدیو رو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومد، ویدیو رو لایک کنید و کانال خودتون رو ساب کنید و برای دوستانتون بفرستید. دیگه ارزی نیستش و چاکس.